फकत मेरे दिल से उतर जाइएगा, बिछड़ना मुबारक बिछड़ जाइएगा. آره فکر کردم با هم معامله کردی. اونم پول گرفته که طلاقم بده. خب آره من بهش پیشنهاد دادم. 50 میلیون؟ آره فکر کنم گفتم 50 میلیون. عجیبش اینه که وقتی رقمو شنید انگار نه انگار. خبر نداشت که تو چقدر برام با ارزشی. اون فکر میکنه کسی که عاشقش باشی قیمتی نداره، ولی من میگم اونم قیمت داره. هرچی قیمتش بالاتر عشقش هم بیشتر. حالا من فکر کردم دلت براش سوخته. دلم که سوخته، اونقدر سوخته که نشستم و به حرفاش گوش دادم و گذاشتم تا امشب هم دوباره پیشش بمونی. برگشت خونه. باشه میبینمت. برای چی زنگ زدی؟ روحان بیدار میشه. اول زنگ زدم اشغال بود. این همه خرید برای چی؟ کی میخوره؟ 7 ساله که همینقدر میخوره. امشبم باز همین کار کردم. امشب یعنی چی؟ امشب آخرین سالگرد ازدواجم. ببین فقط یه ربع وقت داریم. تو کیکو در بیار، شمعاشو بچین، منم برم چاقو رو بیارم. برای چی این کارا رو میکنی؟ داری به هم توهین میکنی. این چه حرفی عزیزم؟ این دیوونه آرزو داره، برآوردش کن. حالا که موندی حرفمو گوش کن. این کیکو در بیار دیگه. میگن عشقم که نباشه فلک سمت هم میکشون. یه خواهش دیگه دارم. بگو. موقع بریدن کیک لبخند بزن. باشه. لباسمو عوض کنم. دانیال گوشیمو بده.
فقط 1 دقیقه مونده. خب شمع رو روشن کن دیگه. آها ایناش. سالگردمون مبارک. سالگردمون مبارک. همیشه خوش باشی. غذا بخوریم؟ من که خیلی گشنم. الان میارم. قبل رفتنت بگو ارچی رو کجا گذاشتی. واکس کفش، مسواک. لباسا رو میشوری کجا میندازی؟ خشک میشن کجا میذاری؟ یعنی نمیدونی؟ چرا میدونم، ولی یادم نیست. تو که میدونی اگه سوزنم بذارم یه جایی باز یادم. فقط وسایل آشپزخونه رو میدونم، چون اونجا زیاد میچرخم دیگه هیچی یادم نیست. لباسا رو که میشوری میندازی تو بالکن دیگه. آره. لباسای روحام چی؟ اونا تو اتاقشن، رو آویزن. اسباب بازی و چیزای دیگه. اون یکی کلید خونه چی؟ اونو با خودم میبرم. خیلی نیازی نیست بهش، ولی میدونی که من سر به هوا. یک کلید یادم بره اون یکی به دردم میخوره. روحام دیگه تو لیوان شیر میخوره. آره؟ اونم یادت نیست؟ راستشو بگم به جز تو با هیچی کار نداشتم. همیشه با خودم میگفتم تو حواست به همه چی هست. بوش که خیلی عالیه، خیلی هم گشنم شده. تو هم بخور دیگه. گوشیت داره زنگ میخوره. مال من نیست، مال توی. اوه، مال من. آقا آتمه، اینم عاشق من شده. الو آقا آتم. سالگرد ازدواجتون مبارک. شما از کجا فهمیدینا؟
خب پارسال داشتی به یکی میگفتی، منم شنیدم و یادم. برای همین با دوست شدم دیگه. چون امروز سالگرد ازدواج خودم هم هست. آها. ببینم خودت در چه حالی؟ زخمات خوب شدن؟ آره، بهتر شد. فردا میای داره؟ بله میام آقات. فقط یکم دیر میام، تا ساعت 10. بابا شما همین که بیای کافیه. مراقب خودت باش. همچنین. خداحافظ. مهوش، امروز سالگرد ازدواجمون بود. اونم جشن گرفت. چی؟ یعنی شما دوتا کیکم بریدین؟ معلومه. کیک خریده بود و برده بود. منم که یادم نبود. خودش رفت خرید و خواهش کرد که با هم کیکو ببریم. فکر کنم پاک زده به سرش. منم چند بار همین حسو داشتم. خب چطور میخوای کنار اون دیوونه بمونی؟ هنوز 8 ساعت و نیم دیگه مونده؟ خواهشم پاشو بیا دیگه. بیام؟ ازش بپرس میذاره بیام؟ خواهشم بیا. من ازش میترسم. گفتم که ازش بپرس. باشه. بیا دیگه عزیزم، غذا داره سرد میشه. حتما خوابش نمیبره. وقتی دوست دخترت میشه یکی دیگه باشه همینه. همین حال میشه. حالا فکر کن اون شب من چه حالی داشتم وقتی اون تو رو با خودش برده بود اسلام آباد. من که زنم هم بود. میخواستم بگم اون داره میاد دنبالم. اینجا؟ عوضی دل تو دلش نیست. ولی بیاد اینجا چیکار کنه؟ مثل مرغ یه لنگ پا وایسه؟ باشه اشکال نداره، بگو بیا. ولی بهش بگو زنگ خونه رو نزن. باشه. کجا؟ بشی همینجا حرف بزن. چرا خجالت میکشی؟ اجازه نداد نه؟ نه بیا اینجا. مطمئنی؟ مطمئنم. باشه دارم میام. 20 دقیقه دیگه اونجا. یادت رفته؟ تا حالا از من نشنیده بودی؟ پس الان چطوری بهت نبگم؟
زودتر یه جا را آماده کن. یه مهمون خیلی مهم داره میاد. من که رفتم اتاق قشنگ تزیین کن. یه دونه تا سیگارم معلوم نباشه. پاکت سیگارم من بردار. کی برمیگردین آقا؟ صاحب میام. چی کار میکنی؟ تمیز میکنم. درسته خونم کوچیکه، ولی منم یه شخصیتی دارم دیگه. برای اینکه فقیر هستم اما کثیف نیستم. بده من تمیزش میکنم. مگه شب عروسی کار میکنم؟ تو بشی، خودم مرتبش میکنم. از این به بعد میکنم. بشین دیگه بابا، بشین، بگیر بشین. هم برو اینجا. چقدر دیگه میرسه؟ گفت 20 دقیقه دیگه. پس تا 10 دقیقه دیگه میرسه. برم آب بذارم برای چای. چایی خودم درست میکنم دانی. آخه چرا؟ چرا تو درست کنی؟ صبح کی درست میکنه؟ فردا شب کی درست میکنه؟ من درست میکنم دیگه. پس الانم خودم درست میکنم. بعدشم ببین خیلی خوب درست میکنم. دستت داره خون میاد دانیال. ای بابا. بده برات ببندمش. زخمام زیاده. پماد دارم خودم میزنم. این چیه؟ 50 میلیون. برگه های طلاقم بابا. به خدا برگه های طلاقم. چکشون کن. بعدش بذار تو کیفت لطفا. الان دیگه میرسه. ببخشید یادم رفت بهش بگم. سلام، میتونم بیام داخل؟ بفرمایید آقا شهر. سرتون چی شده؟ تصادف. ما موتور سوارا تصادفای کوچولو موچولو زیاد میکنیم. بفرمایید بشین. الان براتون چای میارم.
چای. من درست میکنم. نه تو نمیخوای. از دست تو چای نمیخوای. شکر؟ یه قاشق. ممنونم. شکر؟ من نمیخورم. باید بخوری. تو که میدونی شکر نمیخورم. آه نره. میدونستم درست. میدونی چیه آقا شهیار؟ وقتی من اینو دوست داشتم و وقتی این منو دوست داشت، قد من 6 فوت، گردنم صاف. آخه زن که وفادار باشه مرد شق و رق را. اینطوری. ولی آقا شهیار الان قدم کوتاه‌تر شده. چند روز حس میکنم اینه یه موش میمونه. راحت زیر پای همه له میشه. این رابطه زن و مردم عجیبه آقا شهیار. اگه زن نگاش فقط به تو باشه تو رو خدا میکنه. اگه نگاهشو ازت برگردون از خدا هم جدات میکنه. من غم شما رو درک میکنم آقا دانیال، ولی الان زمونه عوض شده. این چیزا پیش میاد. دخترها بعد از این که میرن حس میکنن عشق اولشون یه تصمیم غلط بوده. اون موقع ما مردا باید کمکشون کنیم. باید مثل شما با بزرگمنشی راهیشون کنیم. راهیش که دارم میکنم. طلاقش هم دادم. واقعا علی؟ اینو نگو آقا شهر. اسم میکنم عالی یه کلمه پیش پا افتاده است که همه جا هدرش میده. رفتن تو خونه فرو ریخته یه نفر و جواهراتش رو دزدیدن نمیتونه عالی باشه. من میرم تو اتاق. چطور میتونی بری تو اتاق؟ پروانه رهایی از اتاق گذاشتم کف دسته. تو نمیتونی بری اونجا. خب داشتم چی میگفتم آقا شهیار؟ نمیدونم، یه چیزی میگفتی. شما داشتی میگفتی مردا باید کمک کنن به اون دخترایی که میخوان از چنگال عشق اولشون فرار کنن. اونهایی که بعدا میفهمن تو انتخاب اولیشون اشتباه کردن. پس یادت باشه آقا شهیار، من کمک کردم. وسایلشم بسه. ایناش. الان دیگه به جز روحام اینجا هیچ چی نداره. کاش چاییتون رو میل کنید آقا شهیار. نه ممنون. تو هم نمیخوری؟ نه. پس برو دیگه، چرا اینجا وایسادی؟ भूल जाने का हुनर
मुझको सिखाते जाओ। بیا تا دم در میبره. जा रहे हो तो بیا. सभी नक्श मिटाते जाओ। بیا دیگه آقا شهیار. حالا ساعت 9 یا 2 چه فرقی میکنه؟ चलो रस्मन ही सही मुड़ के मुझे देख तो लो। तोड़ते तोड़ते ताल्लुक को निभाते जाओ। ظاهر تو حرفات نشون میده تاجر باهوشی هستی. ولی پیشنهادت برای تا اینجا رسیدن عجیب. برای این دختر دوزاری میخواستی بهم 50 میلیون بدی. फकत मेरे दिल से उतर जाइएगा। फकत मेरे दिल से उतर जाइएगा। बिछड़ना मुबारक बिछड़ जाइएगा। कभी कभी ये मुझे सताए कभी कभी ये रुलाए। मैं समझा था तुम हो तो क्या और मांगू। मेरी जिंदगी में मेरी आस तुम हो। मैं समझा था तुम हो तो क्या और मांगू। मेरी जिंदगी में मेरी आस तुम हो। ये दुनिया मेरे पास तो क्या मेरा ये भरम था मेरे पास तुम हो। मगर तुमसे सीखा मोहब्बत भी हो तो दगा कीजिएगा मुकर जाइएगा। कल तक मेरे हाथ में था। तेरा दिल धड़कता था दिल में हमारे। ये मखमूर आंखें जो बदली हुई हैं कभी हमने इनके हैं सदके उतारे। कहीं अब मुलाकात हो जाए हमसे बचा कर नजर को गुजर जाइएगा। जीना है तेरे बिना जीना है तेरे बिना जीना है अब मुझको तेरे बिना जीना है अब मुझको तेरे बिना जीना है अब मुझको तेरे बिना। फकत मेरे दिल से उतर जाइएगा बिछड़ना मुबारक
तक बिछड़ जाइएगा।